سلام دوستان عزیز، در خدمت شما هستم. امروز با هم میخوایم بریم سراغ برند جانی واکر، بزرگترین تولید کننده ویسکی اسکاچ در دنیا. شرکتی که سالانه حدود 230 میلیون بطری 750 میلی لیتری ویسکی میفروشه، به غیر از بطری های 50، 200، 375 و 1.5 لیتریش. اگه اشتباه نکنم بطری های 1 لیتری هم داره. برای اینکه ببینیم این شرکت از کجا شروع شده، بعد برگردیم به سال 1820، وقتی که آقای جان واکر تو مغازه خاروبار فروشی خودش تو اسکاتلند نشسته بود و از اونجایی که به مخلوط کردن چیزهای مختلف علاقه داشت، شروع کرده بود به مخلوط کردن چایهای مختلف، مخلوط کردن شرابهای مختلف و همچنین مخلوط کردن ویسکی های مختلف. یعنی خودش چای، شراب و ویسکی رو تولید نمی‌کرد، بلکه از فروشنده های دیگه چای، شراب و ویسکی های مختلف رو میگرفت و اینها رو با هم مخلوط میکرد تا به مزه مورد نظرش برسه. اتفاقا برای ویسکی هاش هم مشتری های ثابتی داشت و حسابی کارش گرفته بود. این روند ادامه داشت تا سال 1857، یعنی وقتی که آقای جان واکر فوت شد و این کسب و کار رسید به پسرش الکساندر. سال 1860 الکساندر که خلاقیت رو از پدرش به ارث برده بود میاد و این بطری های مربعی رو برای اولین بار معرفی میکنه و توی محصولات خودش استفاده میکنه. توی حمل و نقل آسیب کمتری میدیدن و کمتر میشکستن و همچنین این لیبل های مورب رو. نظر الکساندر واکر این بوده که وقتی مشتری میاد تو مغازه و یک لیبل غیر متعارف میبینه، نظرش جلب میشه، میره جلو نگاه میکنه که ببینه این محصول چی هستش و باعث فروش بیشتر محصولاتش میشه. اه، سال 1867 اولین محصول تجاری جانی واکر وارد بازار شد به اسم اولد هایلندز ویسکی و دهه 80 میلادی جانی واکر موفق شد که محصولات خودش رو به کشورهای خارجی هم صادر بکنه. سال 1908 لوگوی معروف جانی واکر، مردی که داره راه میره، برای اولین بار طراحی شد و ایده این بود که این لوگو تداعی کننده حرکت به جلو و پیشرفت باشه. سال 1909 برای اولین بار دو تا محصول معروف جانی واکر روانه بازار شدن: جانی واکر قرمز و جانی واکر سیاه. جانی واکر سیاه یک داستان جالبی هم داره. میگن که ویسکی مورد علاقه حزب بعث بوده و وقتی که آمریکایی‌ها به عراق حمله کردن و اونجا همه چی کم بوده و هیچی پیدا نمی شده، خبرنگارا گزارش دادن که ویسکی بلک لیبل به وفور توی عراق پیدا می شده. از بس که اینا خریده بودن و انبار کرده بودن، راحت ترین چیزی که پیدا می شده این بوده. البته راست و دروغ این موضوع پای خودشون، من راست و دروغش رو نمیدونم، فقط این رو حالا یا جایی خونده بودم یا جایی شنیده بودم. یه مرور کلی بکنیم به محصولات جانی واکر. من از روی کاغذ تاریخ تولیدشون رو میخونم برای اینکه اشتباه نکنم. سال 1909 رد لیبل و بلک لیبل تولید شدن. سال 1932 ویسکی سوینگ تولید شد که اون هم بطری بسیار جالبی داره. طراحی شده بود برای اینکه توی کشتی مورد استفاده قرار بگیره و وقتی کشتی تکون میخوره و این ویسکی روی میز هست، این بطری بتونه با تکونهای کشتی تکون بخوره و از روی میز نیفته. سال 1990 گلد لیبل 18 تولید شد که تا سال 2012 تولید می شده و از اون به بعد دیگه تولید نشده. سال 1992 جانی واکر آبی یا بلو لیبل تولید شده. سال 2005 جانی واکر سبز. سال 2007 کینگ جورج تولید شده که یک محصول گران قیمت از جانی واکر هست. حداقل 700-800 دلار قیمت داره اگه تو بازار بتونید پیداش کنید. تقریبا ویسکی کمیابی هست. نمیدونم که به صورت معمولی تولید میشه توی جانی واکر یا فقط همون سال 2007 تولید شده.
سال 2011 پلاتینیوم که تا سال 2017 تولید شده. سال 2011 دوباره دبل بلک و 2012 هم گولد ریزرو و جانی واکر 18 تولید شدن. قبل از اینکه بریم و جانی واکرهای مختلف رو امتحان کنیم و ببینیم که هر کدوم چه مزه‌ای دارن، من اول جانی واکرها رو به ترتیب قیمت بهتون معرفی میکنم. جانی واکر قرمز یا رد لیبل، جانی واکر سیاه یا بلک لیبل، جانی واکر دبل بلک که من نمیدونم این رو چجوری به فارسی ترجمه کنم براتون، جانی واکر سبز یا گرین لیبل، جانی واکر طلایی یا گولد لیبل ریزرو، اسمش خواستم اینم درست خوندم یا نه، جانی واکر 18 یا 18. این دیگه لیبل نداره، اینا همشون یه لیبل تهشون هست، ولی این جانی واکر 18 لیبل نداره. و جانی واکر آبی یا بلو لیبل. بین تمام این جانی واکرها جانی واکر سبز یک مقداری با بقیه تفاوت داره. اول اینکه جانی واکر سبز 43% الکل داره، بقیه جانی واکرها 40% الکل دارن. این فقط از مخلوط ویسکی هایی درست شده که از جو درست شده بودن، ولی بقیه جانی واکرها ویسکی های مختلف هستن. میتونه توشون از جو باشه، از گندم باشه، از ذرت باشه، از چاودار باشه و بقیه غلاتی که باهاشون ویسکی میسازن. و همچنین روش تقطیر و دستگاهی که باهاش این ویسکی ها رو تقطیر میکنن با بقیه جانی واکرها فرق داره. بقیه توی دستگاه های تقطیر سیلندری یا ستونی تقطیر شدن و این توی دستگاه های تقطیری که به صورت دیگ هستن یا پات بهشون میگن تقطیر شد. ارزون ترین مدل جانی واکر قرمز که تقریبا اگه اشتباه نکنم 750 سی سیش یک چیزی حدود 22 دلار قیمت داره. ببینیم که چه طعم و مزه‌ای داره. بوی الکل کاملا مشهوده تو این ویسکی. عموما میگن که این ویسکی برای کسایی که میخوان خالی بخورن خیلی مناسب نیست، به خاطر همین بوی تند الکلش هست و پیشنهاد میکنن که این رو مخلوط کنید با چیزهای دیگه، توی کوکتل ها استفاده کنید. ولی حالا به هر حال یک مقداری امتحان میکنیم ببینیم که چقدر این مزهش تند و زننده هستش. کاملا طعم و مزه تند الکل رو داره و خوردنش خیلی خوشایند نیست. بریم سراغ دومین رده جانی واکر، یعنی جانی واکر سیاه. یک مقداری بوی الکلش کمتر شد، ولی یک مقداری همچنان اه، بوی الکل رو داره. و البته جانی واکر سیاه روش سن هم داره، نوشته 12، به این معنی که جوانترین ویسکی که تو این مخلوط استفاده شده 12 سال در بشکه ها کهنه شده بودن، ولی جانی واکر قرمز روش سن نداره. خب احتمالاً کمتر از 12 سال هست دیگه. اگه بیشتر بود که روش می نوشتن. رنگش رو هم اگه بتونید اینجا ببینید خیلی فرق آنچنانی با قرمز نداره. یک مقداری بوی الکلش کمتر هست. همچنان سوزش الکل رو داره و همچنان ویسکی تند و تیزی هست. حالا یک چیز جالبی براتون بگم. خیلی ها رو من دیدم که همین تند و تیزی جانی واکر قرمز و سیاه رو دوست دارن و اصلا دنبال ویسکی های نرم نیستن و این
از این سوزش گلو خوششون میاد. بعدی جانی واکر دبل بلک که این معروف هست به این که یه ویسکی دودیه. ببینیم که واقعا دودی هست یا دودی نیست. این هم روش سن نداره. پس جانی واکر سیاه 12 سالش بود، ولی دبل بلک سن نداره و سنش مشخص نیست. ببینیم که حالا بوی دودی داره یا نه. به هیچ وجه بوی دودی نداره. حالا من نمیدونم اینهایی که میگن بوی دودی داره واقعا متوجه میشن بوی دودی رو ازش، یا چون خود جانی واکر ادعا کرده که این ویسکی یک ویسکی دودی هست، صرفا رو اون حساب و هی از دست همدیگه کپی کردن، دیدن که یکی گفته این دودیه، همشونم پشت سر هم میگن که این یک ویسکی دودی هستش، یا تا حالا ویسکی دودی نخوردن. برای مثال یه ویسکی دودی خوب میتونه دالمور سیگار مالت باشه که یه ویسکی با بو و طعم دودی بسیار خوبی هستش. خب بخوریم، شاید وقتی میخوریم یه ذره طعم مزه دودی داشته باشه. به هیچ وجه من متوجه طعم مزه دودی ازش نمیشم. همچنان یک مقداری تند و تیز هست. البته اون طعم زننده الکل رو تقریبا دیگه نداره، یا اگه داره خیلی کم شده. خب جانی واکر سبز که همونطور که بهتون گفتم با بقیه جانی واکرها کمی فرق داره. بریم ببینیم که طعم و مزهش چجوری هستش. رنگ بسیار خوبی داره، بوی بسیار خوبی هم داره. میتونم بگم که بوی پیچیده ای داره. این بوی پیچیده در واقع به این معنی هستش که شما نمیتونید انگشتتون رو بذارید روی یک چیزی و بگید مثلا بوی گل میده، بوی چوب میده، نمیدونم بوی دود میده. یک بویی که مخلوطی از چیزهای مختلف هستش. اه، بین تمام این جانی واکر هایی که الان امتحان کردیم، قرمز، سیاه و دبل بلک، جانی واکر سبز ویسکی هستش که میتونم بگم برای خودش یک کاراکتر مخصوصی داره. وقتی شما میخورید یادتون میمونه که چی خوردید. مثل اونها نیستش که شبیه خیلی چیزهای دیگه باشه. به هیچ وجه طعم و مزه الکل نداره، ولی همچنان مزه قوی و گیرایی داره. تا اینجا میتونم بگم که بین قرمز، سیاه و دبل بلک اه، جانی واکر سبز به نظر من بهترین جانی واکر هست تا اینجا، با قیمت حدوداً $60. جانی واکر بعدی گولد لیبل ریزرو. بریم ببینیم که این چجوری هست. این از نظر قیمتی خیلی نزدیک به جانی واکر 18 هستش. فکر کنم زیر $10 با هم اختلاف دارن. شاید 5-6 دلار با هم اختلاف داشته باشه. این هم به هیچ وجه بوی الکل نمیده. البته بوش هم به اون قوی جانی واکر سبز نیستش. طعم و مزه‌ش هم به قوی جانی واکر سبز نیست. داره میره به سمت اینکه یه خورده طعم و مزه خامه‌ای و کریمی داشته باشه. در واقع انگار که یک چیز چربی توی دهنتونه، خیلی کم. فکر نکنید که مثلا دارید یه چیز سرخ کردنی میخورید، ولی یک مقدار چربی رو توی دهنتون احساس میکنید. برای کسایی که اون طعم و مزه قوی رو دوست ندارن، خب شاید این مناسبتر و بهتر باشه. جانی واکر 18 که در واقع این با جانی واکر گولد لیبل ریزرو هر دوتا تو سال 2012 تولید شدن و هر دوتا هم به جای جانی واکر گولد لیبل 18، یعنی یه جانی واکر بوده که هم اسم این رو روش داشته هم اسم این. اگه این دوتا رو با هم
یکی کنید. گلد لیبل 18 بوده. بعد حالا به هر دلیلی جانی واکر تصمیم گرفته که یه محصول تولید کنه به اسم گلد لیبل ریزرو و یک محصول هم به اسم 18. خب این از اسمش مشخصه. سنش 18 ساله، یعنی جوانترین ویسکی که در این مخلوط استفاده شده 18 سال سن داشته. فراموش کردم به شما بگم که جانی واکر سبز هم سنش 15 ساله. پس بین جانی واکرها 3 تا جانی واکر هستن که سن دارن. جانی واکر سیاه 12 سالشه، جانی واکر سبز 15 سالشه و جانی واکر 18 هم که از اسمش مشخصه 18 سالشه. از نظر بو خیلی شبیه جانی واکر گلد ریزرو، به هیچ وجه بوی تند و تیزی نداره. مزه زننده ای نداره مثل گلد ریزرو. یک مقداری خامه ای و حس روغنی داره وقتی میخوریدش. یکی از روش های مرسوم تست کردن مشروبات اینه که شما یک مقدار بسیار کمی از مشروب رو توی دهنتون نگه میدارید، میذارید روی زبونتون بمونه، یک مقداری هوا رو از دهنتون میکشید تو و اینجوری میتونید اکثر اون بوها و طعم و مزه هایی که اون مشروب داره رو از توش بکشید بیرون. خیلی شبیه گل رزرو هست. میتونم بگم که یک مقداری طعم و مزه قوی تری داره. اه، و اکثر کسایی که راجع به جانی واکرها اظهار نظر کردن و جانی واکرهای مختلف رو ریویو کردن، نظرشون بر اینه که جانی واکر 18 جانی واکری هستش که به قیمتش میارزه. رسیدیم به جانی واکر آبی یا بلو لیبل با قیمت تقریبا $195 برای بطری 750 سی سی که تقریبا 9 برابر قیمت جانی واکر قرمز هست. بریم ببینیم که واقعا 9 برابر ارزش داره یا نه. بعضی واقعا عاشق این جانی واکر آبی هستن، براش سر و دست میشکنن و خلاصه هر کاری میکنن تا یه بطری از این رو بگیرن و نوش جان کنن. به هیچ وجه بوی الکل نمیده. یه خورده بوهای گلی داره ولی بوهاش بسیار اه، ضعیف و حالا به جای ضعیف شاید بگم لطیفه. اه، اصلا مزه تند و زننده ای نداره. بسیار خوشخوراک هستش، اصلا انگار دارید آب میخورید. ولی در مقابل هیچ کاراکتری هم نداره نسبت به جانی واکر سبز که یک ویسکی بودش که دارای کاراکتر بود. وقتی شما میخورینش احتمالا همیشه یادتون میاد که چه طعم و مزه‌ای داشته. یا همونطور که بهتون گفتم مثلا دالمور سیگار مالت، وقتی اونو بخورید اون طعم و مزه خوب دودیش هیچ وقت فراموشتون نمیشه و یک کاراکتر موندگار براش. ولی در عوض این جانی واکر آبی نه توی بو کردنش هیچ کاراکتر خاصی وجود داره و شما متوجهش میشین و نه در خوردنش هیچ کاراکتر خاصی وجود داره. خب $195 برای بطری 750 سی سی جانی واکر آبی برای ویسکی که هیچ کاراکتری نداره، هیچ طعم و مزه خاصی نداره و
سنش هم حتی مشخص نیستش. من فکر میکنم که فروش جانی واکر برای این ویسکی بیشتر به خاطر تبلیغات خوب جانی واکر هست. به هر حال این جانی واکر آبی رو اگه بخوایم با جانی واکر قرمز مقایسه کنیم، بذار همین الان بریزم قرمز رو و یک دور با هم رنگشون رو مقایسه کنیم و هم بو و مزهشون رو. اه، واقعیت اینه که ویسکی هر چقدر که بیشتر توی بطری بمونه باید رنگش تیره تر بشه. این از خواص بشکه های چوبی هستش. حالا یه نگاهی با هم بندازیم. این جانی واکر قرمزه و این جانی واکر آبیه. اگه دقت کنید جانی واکر آبی روشن‌تر هستش. اصولا کم رنگ بودن توی ویسکی ها نکته مثبتی محسوب نمیشه. حتی بعضی از تولید کننده ها رنگ اضافه میکنن به ویسکی هاشون که این رو القا کنن که این ویسکی قدیمی و کهنه ای هست. ولی همونطور که میبینید جانی واکر بلوی $195 هم رنگتر از جانی واکر قرمز $22 هستش و به نظر میرسه که این جانی واکر آبی در واقع از ویسکی های کهنه شده زیادی توش استفاده نشده. ولی اگه بخوام واقعا مقایسه کنم، خب این بوی تند الکل رو میده. جانی واکر آبی به هیچ وجه این بوی الکل نداره. بوهای خیلی لطیف گلی ازش میاد. جانی واکر قرمز بسیار تنده، گلوتون رو میزنه. ولی جانی واکر آبی در مقایسه با جانی واکر قرمز مثل خوردن آب میمونه. ولی آخر سر واقعیت اینه که هر دوتا اینها 40% الکل دارن. هر دوتاشون یک مقدار شما رو مست میکنن و هر دوتاشون هم یک مقدار به بدن شما و کبد شما ضرر میزنن. ولی بین همه این جانی واکرها میتونم بهتون بگم که من جانی واکر سبز رو از همه بیشتر پسندیدم. مزه بسیار قوی داشت. ویسکی بود که کاراکتر داشت از خودش. اون طعم و مزهش به یاد شما میموند. نه مزه تند الکل رو داشت مثل جانی واکر قرمز و نه مثل آب و بدون کاراکتر بود مثل جانی واکر آبی. و قیمتش هم قیمت مناسبی بود. $60 برای بطری 750 سی سی. اما جانی واکر قرمز اگر که این هم دم دست شما هست، واقعیتش اینه که اگه یک مقدار یخ بهش اضافه کنید، این طعم و مزه تند الکل به سرعت از بین میره و کاملا خوردنی و دوست داشتنی میشه. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.